بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر همه شما خوبان، ان شاءالله که با شاد و خندان. امروز سه شنبه و 21 آذر ماه 1402. ماشاءالله، خدا بده برکت. ماشاءالله ماشاءالله. یه باغ پرتقال در شهرستان شهر استان مازندران. واقعا اینجا قشنگه، واقعا جا شما خالیه. اینجا بسیار هم عالیه، دور تا دور که همونطوری که میبینید ماشاءالله پر از پرتقال و باغ پرتقال. ماشاءالله ماشاءالله، به این برکتی که خدا داده. ماشاءالله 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 ماشاءالله، خدا بده برکت. ماشاءالله انشالله که همیشه همینطوری ایران ما پر از برکت باشه، آبادی باشه، آب باشه، بارون باشه، برف باشه و این همه نعمت باشه. ماشاءالله ماشاءالله هزار ماشاءالله به این باغ پر از پرتقال و پر از برکت. تا چشمت کار میکنه. ماشاءالله پرتقال، ماشاءالله چه درختام پرباره. خیلی هاشون هم سر درخت بکنم آسیب دیده، تک و توکی و اینطوری مشکل دار شده. ماشاءالله ماشاءالله. اصلا دلم نمیاد که دوربین خاموش بگیرم که گلشه. ماشاءالله و عجب گل قشنگی هم داره. واقعا جا شما خالی اینجا است، بسیار عالی. یک باغ پر از پرتقال ماشاءالله، یکی از یکی دیگه بیشتر میوه داره. منم دلم اصلا نمیاد که دوربین رو قطع کنم. ماشاءالله ماشاءالله چه همه قشنگ و زیبا. ماشاءالله اصلا به این باغ پر از محصول. همش قشنگه. اینقدر ماشاءالله بارش زیاده که چوب گذاشتن زیرش که شاخه هاش نشکنه. اینا گذاشتن که شاخه هاش نشکنه. خیلی خوب، من دیگه خیلی صحبت کردم، بیش از این مزاحم وقت شما و اینترنت شما نمیشم. بدرود تا درودی دیگر. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. به گل محمدی هم که هستش اینجا، جا داره که از این گل محمدی هم یه شاکی بگیریم. این گلم تقدیم به همه شما خوبان. بدرود تا درودی دیگر، با امید دیدار در ویدیو بعدی.